روزی روزگاری مردم رهبرانشان را به واسطه فداکاری‌هایشان در میدان نبرد می‌ستودند. امروز که بیشتر سیاستمداران تجربه نظامی ندارند، مردم رهبری می‌خواهند که زندگیش به آنها هر چه شبیه‌تر باشد. پیوسته جلوی دوربین بودن اما بی‌خطر نیست. شاید اد میلیبند تصور نمی‌کرد این آشپزخانه نسبتاً محقر برای اعتبارش دردسر شود. اما وقتی دوربین‌ها کشف کردند که این آشپزخانه دوم اوست، جنجال به پا شد. داشتن دو آشپزخانه برای رهبر حزبی که نامش کارگر است، چندین روز نقل رسانه‌ها بود. نخست وزیر کنونی خوشبختانه تنها یک آشپزخانه دارد، اما او هم از گزند دوربین‌ها بی‌نصیب نمانده. مثلا وقتی کشف شد که بله، مانند بسیاری شهروندان با دو چرخه به سر کار می‌رود، اما جلوی اتومبیلی که وسایلش را حمل می‌کند. یا اینجا وقتی ناشیانه سعی کرد دستبند طرفداری از تیم فوتبال انگلستان را به نمایش بگذارد. مخاطب مناظره‌های تلویزیونی به سبک آمریکایی کم و بیش عموم مردم هستند، اما شیوه‌های دیگر تبلیغات قشرهای خاص را هدف می‌گیرند. کمپین خانه به خانه یا کنواسینگ از شیوه‌های سنتی تبلیغ در بریتانیا است. اما مخاطب معمولاً افراد غیر شاغل، خانه‌دار یا سالمندانی هستند که در طول روز می‌توان در خانه پیدایشان کرد. رأی سالمندان موسوم به رأی خاکستری شوخی بردار نیست. شهروندان مسن هم تعدادشان روز به روز بیشتر می‌شود و هم برخلاف جوانان معمولاً رأی می‌دهند. آمار نشان می‌دهد در حالی که بیشتر سالمندان به محافظه‌کاران رأی می‌دهند، گرایش جوان‌ها بیشتر به حزب کارگر است. بنابراین وقتی رقابت نزدیک باشد، رأی ندادن جوان‌ترها برای حزب کارگر خیلی گران تمام می‌شود. احزاب متمایل به چپ تلاش می‌کنند رأی جوان‌ها را با شیوه‌های مورد علاقه اونها جذب کنند. یک نامزد لیبرال دموکرات پیشنهاد کرده امکان رأی دادن از طریق اینترنت هم فراهم بشه. حزب کارگر هم تلاش می‌کنه از طریق کانال‌های محبوب جوان‌ها به اونها نزدیک بشه. And UKIP haven't waited today. It's the term. راسل برند یک کمدین معروف است و هدف انتقاد به واسطه عقاید آنارشیستیش و اینکه مردم را تشویق می‌کند که رأی ندهند. این بار آشپزخانه آقای برند برای اد میلیبند دردسرساز شد. وقتی در این آشپزخانه روی کانال یوتیوب کمدین جنجالی با او رودررو شد. در پاسخ انتقادها حزب کارگر گفت هدف علاقمند کردن جوانان به سیاست بوده. هرچه باشد 10 میلیون طرفدار راسل برند در شبکه‌های اجتماعی 20 برابر طرفداران میلیبند است. هدف اتوبوس صورتی حزب کارگر که طول و عرض کشور را در می‌نوردد جذب رأی زنان است. هرچند این ابتکار هم جنجال برانگیز شد. به زنان حزب کارگر خورده گرفتند که از یک رنگ کلیشه‌ای استفاده کردند و با قرار دادن همه زنان در یک رده آنها را دست کم گرفتند. عملیات رأی سیاه نام کمپینی است برای تشویق رنگین پوستان به رأی دادن. سیاه پوستان معروف به مخاطبان میگویند اگر رأی ندهند، رنگ پوست از معادلات سیاسی خارج خواهد شد. از این کمپین هم انتقاد شده که در جامعه چند دستگی ایجاد میکند. اما در جامعه‌ای که پیوسته چند نژادی تر و چند فرهنگی تر میشود، چگونه میتوان رأی اقلیت‌ها را جذب کرد؟ Conservative Party, the Labour Party, all the major parties are aware of this growing demographic. همه احزاب عمده از رشد شماره اقلیت‌ها آگاهند. تا حالا نزدیک به 70% اقلیت‌ها به حزب کارگر رأی می‌دادند. اما الان احزاب دیگه هم به دنبال این آرا هستند. یکی از روش‌های اونا تماس گرفتن با رهبران جوامع اقلیته. مثلا امام یک مسجد یا رهبر یک معبد هندو یا یک کشیش نیجریه‌ای. فرض بر اینه که اگر حمایت اون رهبر رو به دست بیارید، آرای زیادی از پیروانش هم به سمت شما سرازیر میشه. در حوزه‌هایی که اقلیت‌ها پرشمارند، علاوه بر تلاش برای جلب نظر رهبران مذهبی، احزاب تلاش می‌کنند از میان بزرگترین اقلیت نامزد تعیین کنند. در جهان سوم وقتی مردم بر اساس هویت قومی و مذهبی رأی می‌دهند، به این کشورها به دیده تحقیر نگاه می‌شود که هنوز به درستی ملت نشده‌اند. حالا آیا اروپا هم به همین سو می رود؟ آیا همرنگ بودن و هم مسلک بودن با نامزدها مهمتر از اندیشه سیاسی آنهاست؟ فکر می کنم اینطور به دنبال رأی اقلیت ها رفتن یک سنت مضر باشه و اعضای این اقلیت ها را هم کوچیک می کنه.
خیلی از اونها میخوان خودشون تصمیم بگیرن، نه اینکه دنبال روی رهبران مذهبیشون باشن. حق با شماست. این سبک تبلیغات ساختارهای قومی و نژادی رو تقویت میکنه که به نظر من مضره، چون بهتر اینه که مردم بر اساس نظرشون درباره موضوعی مختلف رأی بدن. انگار که ساختار جامعه به جای اینکه مبتنی بر طبقات و ایدئولوژی باشه، مبتنی بر قومیت خواهد بود. البته در آینده نزدیک ترکیبی از این عوامل رو خواهیم داشت. اما اگه به جنوب آمریکا نگاه کنید، نژاد از همه چیز مهمتره و میشه استدلال کرد که این آینده مطلوبی نیست. آینده هرچه باشد، هر حرکت سیاستمداران زیر نظر است. اگر بندبازی بلد نباشند، دست کم باید خارج از قلمرو سیاست هنری داشته باشند. ظاهراً آینده از آن سیاستمداران است که جلوی دوربین ها راحت و طبیعی به نظر برسند، چه در حال آشپزی باشند و چه در کنار اقلیت ها. نیکولاس نیکسادات، بی بی سی لندن.